بانک آسیای رشد برنامه دستگیری بودجه در حجم 60 میلیون دلار ایمه و مرحله اولی برنامه را که به توسعه امکاناتی از نگاه اقتصادی سودمند، رشد بخش خصوصی و جلب سرمایه به تاجیکستان نگرانیده شده است معقول شمارید. مساعدت مالی و مشورت‌های تکنیکی بار حکومت را در برگزاری اصلاحات ساختاری برای رشد تجارت دستگیری نموده، آن به تأسیس جایهای کاری با درآمد خوب کمک می‌کند، گفته است روبین باریتا، متخصص بخش مالی دپارتمنت بار آید به آسیای مرکزی و غربی. عملی سازی برنامه به 3 مرحله تقسیم شده انجام آن سال 2019 در نظر است. مبلغ گذاری بار به مرحله اول 53.4 میلیون دلار ایمه به صفت گرانت را تشکیل داده، فوند آسیای رشد در حجم 6.6 میلیون دلار ایمه قرض امتیازناک جدا می‌کند. واسطه ها به حکومت تاجیکستان در یک نوبت یگانه جدا شده کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی تاجیکستان اجرا کننده این برنامه به شمار می‌رود. قابل ذکر است که تاجیکستان سال 1998 به عضویت بار پذیرفته شده یکی از تشکیلات‌های اساسی مددرسانی به جمهوری محسوب می‌یابد. تا امروز حجم مبلغ‌های جدا شده این نهاد به تاجیکستان به صفت قرض‌های امتیازناک، گرانت و کمک‌های تکنیکی حدود 1.4 میلیارد دلار ایمه را تشکیل می‌دهد.